اجرای قاعده‌های بهداشتی در شرایط امروزه با مقصد پیشگیری از پنهشوی کرونا کووید 19 در مؤسسه‌های تعلیمی شهر خوروغ با مرام عملی کرده می‌شوند. در مکتب لیسه آقاخوند رعایت حتمی قاعده‌های گیگین شخصی و جمعیتی، رعایت قاعده فاصله بین همدیگری، استفاده حتمی نقاب‌های محافظتی یکی از پیشگیری‌های بیماری سرایتی کووید 19 موافق طلب بر راه گذاشته شده، با آن چه از جانب ماموریت و چه از طرف محصلین دقت جدی داده می‌شود. عیانیت مخصوص ضد کسلی سرایتی که در آنها طرز درست شستن دستان، رعایت طرز استفاده بردن نقاب نشان داده شده است، در جایهای نمایان نصب گردیدند. خوانندگان و آموزگاران لیسه آقاخوند همه روزه با نقاب‌های یک کرته وارد این مخزن علم و دانش گردیده، سلامتی خود و اطرافیان را از این وبای عصر امین نگاه می‌دارند. پیش از به مکتب وارد شدن خوانندگان و آموزگاران توسط حرارت سنج، حرارت بدن مورد سنجش قرار داده شده، بعدا وارد صنفخانه‌ها می‌گردند. آنهایی که حرارتشان بلند است به مکتب راه داده نمی‌شوند. چهله که به همگان معلوم است، ماه دکبر سال 2019 در جمهوری خلقی چین وبای پیدا شد که به زودی تمام جهان را فرا گرفته بود و با نام کووید 19 معلوم و مشهور گردیده است. در تاجیکستان ما نیز این بیماری سرایتی پیدا شده ضرر نهایت جدی مادی و معنوی را به تمام خلق رسانید. برای پیشگیری این کسلی بسیار چاره‌ها اندیشیده شده بودند. یکی از این چاره‌ها یعنی استفاده بردن از نقاب یا کرته طبی با محلول‌های طبی آنتیسپتیکی به ضرر گردانیدن دستان و در جای‌های جمعیتی بسیار جمع نشدن آدمان می باشد. مسافه اجتماعی را رعایت کردن هم یکی از این طلبات ها می باشد که در تمام جهان این طلبات ها را باید هر یک شخص رعایت کند تا که سلامتی خود را از دست ندهد. هیئت آموزگاران و طالب علمان لیسه آقاخوند بهر راه اندازی نمودن اقدام مذکور سلامتی خود را از گرفتار شوی به این بیماری امین نگاه می‌دارند و طلبات قاعده‌های پیشگیری از این بیماری را دائما اجرا می‌نمایند. در مکتب لیسه آقاخوند هم چنین قانون و قاعده ها همه طرفه رعایت کرده می‌شوند. هر روزه در وقت در آمدن به مکتب ما از تفتیش حرارت بدن میگذریم و با محلول های سپیرتی دستانمان به ضرر میگردند. در صورت حرارت ما بلند بودن زود به دکتر مراجعت میکنیم. چنین چاره‌بینی ها در دیگر مؤسسه های تحصیلات عمومی مرکزی ولایت شهر خوروغ نیز به راه مانده شده. تمام اداره و مؤسسه ها نیز چنین اقدام را جانبداری نموده سلامتی خود را حفظ می نمایند.